everybody. روز بخیر. Warm welcome. خوش آمدی گردی رو عرض میکنم. I'm very grateful for your choice spending with us these following 3 days. من خیلی سپاسگزارم به خاطر این انتخابی که انجام دادید و این روزها رو میخواید با ما بگذرونید. I would appreciate you to deliver my gratitude. من خوشحال میشم که انعکاس بدید سپاسگزاری من رو For those people who supported you to come here. به افرادی که شما رو حمایت کردن تا امکان پذیر شده شما اینجا باشید. Maybe someone is taking care of your child while you are sitting here. ممکنه کسی داره از بچه شما مراقبت میکنه وقتی شما اینجا نشستید. Maybe someone is answering the phone when you are not at your job. و mumkene کسی تلفن‌هایی رو پاسخ میده که شما نیستین در سر کارتون. So I would appreciate you when you go back to say a big thank you on behalf of me. من خوشحال میشم که وقتی شما میرین به اونها بگید یک تشکر بلند بالایی رو ارائه از طرف من به اونها. And I would like to say a great thank you for those who organized this workshop. و من دوست دارم قدردانی کنم از اونهایی که این کارگاه رو برنامه‌ریزی کردن. Including Kamran, Farhan, Sahar, and who else was. My name is Rambala. اسم من رامبالا است. I live in Budapest in Hungary. من در بوداپست زندگی میکنم مجارستان. But presently I'm studying the European Peace University in Austria. اما در حال حاضر مشغول تحصیل هستم در دانشگاه صلح اروپا در اتریش. But I go back in January, so if you are in Budapest, please let me know. اما ژانویه برمیگردم اونجا و اگر شما در اون موقع در بوداپست بودید خوشحال میشم من رو خبر کنید. Originally I had business education. در ابتدا من تحصیلات بیزینس و اقتصاد داشتم. And I struggled for more than 10 years finding my place in business life. و من حدود 10 سال تلاش کردم تا جایگاه خودم رو در دنیای تجارت پیدا کنم. And I got a degree so I could teach in business high school. و من مدرک پیدا کردم که میتونستم بیزینس رو در دبیرستان تدریس کنم. But none of the area made me really excited to work. اما هیچ کدوم از عرصه‌هایی که میتونستم کار کنم من رو هیجان زده نمی‌کرد که بخوام کار رو ادامه بدم. And in 96 I was introduced to nonviolent communication. و در 1996 من با ارتباط بدون خشونت آشنا شدم. It really touched me. واقعا خیلی من تحت تاثیر قرار داد. The first couple of years I knew it was important but I couldn't really integrate it. در سال اول من میدونستم که خیلی مهمه اما نمیتونستم که ممزوجش کنم با خودم. So I have this image no one can be slower than me to learn this process. و من تصویر رو داشتم که هیچ کس نمیتونه از من کندتر باشه در یادگیری این فرآیند. So if I could learn it then anyone could learn it. پس اگه من بتونم یاد بگیرم هر کسی دیگه میتونه اینو یاد بگیره. And in 99 I took the most courageous and irresponsible step in my life. و در 1999 من یک قدم شجاعانه و خیلی مسئولانه رو برای زندگی خودم برداشتم. Because I quit my safe job. چون من در اون لحظه ترک کردم کار امنم رو. And I thought, okay, the first time in my life I'm going to try to earn my living. و تصمیم گرفتم که برای اولین بار در زندگیم بیام مخارج زندگیم رو از طریق doing something what I fully enjoy. از طریقی به دست بیارم که کاملا از اون لذت میبرم. And I didn't really trust I'm going to survive it. من واقعا مطمئن نبودم که میتونم زنده بمونم و نجات پیدا کنم از این قضیه. But it was something like 8 years ago. اما چیزی 8 سال پیش بود. I'm still doing it. ولی هنوز دارم انجامش میدم. I work far more than before. من خیلی بیشتر از قبل کار میکنم. But it doesn't feel like work. It's more like I just enjoy what I'm doing. ولی مثل کار نمیمونه، بیشتر شاید چیزی است که من خیلی لذت میبرم تا انجامش بدم. I work with the International Center for Nonviolent Communication. من با مرکز بین‌المللی ارتباط بدون خشونت کار میکنم. I have a lot of fancy title there. من خیلی اسامی جالب توجهی رو اونجا دارم. عناوین جالب توجهی. I'm one of the about 250 certified trainers. من یکی از اون حدود 250 مدرس رسمی مرکز هستم. I serve as the Eastern European Project Coordinator. من به عنوان هماهنگ کننده اروپای شرقی کار میکنم. Where my task is to support, to train the local trainers and to set up the local teams. جایی که وظیفه من اینه که
از مدرسان بومی حمایت کنم و اونها را آموزش بدم و حمایت کنم تا گروه‌های محلی شکل بگیره. And recently we created a new body. اخیراً ما شاخه جدید رو ایجاد کردیم. It's called the Global Coordinating Committee. که سازمان جهانی نامیده میشه. Where we would like to collect all the local NVC streams all around the world. که دوست داره تمام گروه‌های محلی رو از سراسر جهان جمع‌آوری کنه. And figure out a way how we can connect with each other and how we can learn from each other. و امیدواره که بتونه همه رو به هم متصل کنه تا ببینیم چطوری میتونیم از هم دیگه مرتبط باشیم، از هم دیگه یاد بگیریم. Which is quite a challenging job if we are never in the same room and we speak different languages. که کار خیلی چالش برانگیزی است اگر ما نتونیم توی اتاق جمع شیم و هر کدوم با یه زبان بخوایم صحبت کنیم. The reason why I fall in love into this process. دلیل اینکه من عاشق این فرایند شدم. I didn't have much problem with outside aggression. به خاطر این بود که من خیلی مشکل زیادی با خشونت محیط بیرونی نداشتم. Of course I had my usual quarrels with my family and in school and jobs, but I don't consider it's more than any average. هرچند که من این اشکالات و اختلافات رو داشتم با در واقع خانواده‌ام، درگیری با خانواده‌ام، مدرسه و همه داشتم، ولی این بیش از این نبود که فکر کنم هر کسی دیگه ای داره. But I believe the way I treated myself that was far beyond the average. اما روشی که من با خودم را برخورد داشتم فکر می‌کنم به نوعی بود که بیش از میانگین مردم با خودشون بود. The amount of self-criticism I used that was really horrifying. مقدار انتقاد از خودی که من برای خودم داشتم خیلی وحشتناک بود و ترسناک برام. And if I continuously criticize myself, و اگر من مستمراً انتقاد از خودم رو ادامه میدادم، no matter how hard I try to be kind with others, it's kind of difficult or impossible. مهم نبود که من چقدر دارم تلاش میکنم که با مردم دیگه مهربان باشم، ولی به نوعی میتونم یا غیر ممکن بود. So my first reason wanting to learn this, it was how can I treat myself with some love and some respect. پس اولین دلیلی که من شروع کردم اینو یاد بگیرم بود که یاد بگیرم چطوری میتونم خودم رو دوست داشته باشم و چطور با خودم محترمانه ارتباط برقرار کنم. And for my greatest surprise that radically changed my relationship with others. و خیلی متعجب شدم و دیدم که چقدر تاثیر داره در ارتباط خودم با دیگران و رابطه من رو با دیگران تغییر داد. Is there anything else you would like to hear about me? آیا چیز دیگه هست که شما بخواید از من در مورد من بدونید؟ Before I start asking questions from you. قبل از اینکه من شروع کنم از شما سوال کنم. How old are you? 41. 41 سالشه. ازدواج کردم و چند بچه. You got married and how many children do you have? No, I still haven't got married for the biggest sadness of my parents. متاسفانه من هنوز ازدواج نکردم به خاطر اینکه پدر مادرم بالاترین غم رو داشته باشن هنوز. I haven't given it up yet, but it's more and more difficult. من هنوز در واقع این گزینه رو رها نکردم ولی به هر حال مشکل تر میشه. And of course I don't have children. پس طبیعیه که من بچه ندارم. چیز دیگه؟ I arrived last Saturday. من شنبه پیش یعنی همین شنبه در واقع وارد شدم. I have the sense it was years ago. So many things happened. من ولی حدس میزنم و برداشت میکنم که سالها پیش وارد ایران شدم چون خیلی وقایع واسم اتفاق افتاده. I got my visa Friday morning when I had a flight at 8 o'clock Friday evening. من جمعه صبح ویزام رو به دست آوردم وقتی که 8 شب پرواز داشتم به سمت ایران. So it's still kind of hard to believe I made it. ولی پس در واقع هنوز یه جوری سختمه که فکر کنم که من تونستم این کارو بکنم. I came with a lot of excitement and with quite some fear. من با مقدار بسیار زیادی از هیجانات و ترس وارد ایران شدم. All my friends told me what danger can I face. خیلی از دوستانم به من گفتن که چه خطراتی رو ممکنه من روبرو بشم باش.
And I had not even as big problem as this. ولی تا حالا حتی مشکل به این بزرگی هم نداشتم. Even people who were not supposed to be kind with me, I received great kindness. حتی مردمی که قرار نبود با من مهربان باشن، من ازشون خیلی مهربان دریافت کردم. Like the man who issued my visa. مثل مردی که ویزای من رو صادر کرد. You know, he's just an officer, so he is not supposed to be sorry for me getting problem with my visa. چون این آدم اداری است و قرار نیست که متاسف باشه که من مشکل پیدا کردم در گرفتن ویزا. Or who did the passport control. یا بخش در واقع روادید توی فرودگاه. I'm really impressed with the architecture of this city. من واقعا تحت تاثیر قرار گرفتم با معماری این شهر. And so many beautiful things. و خیلی چیزهای زیبا. And just the whole atmosphere of this city. و کل در واقع اتمسفر و جو. It's so strong and it's so busy or so strong energy. خیلی انرژی قوی داره و خیلی شلوغه. You know, my hosts, they are making phone calls at 11 o'clock at night. میزبان‌های من ساعت 11 شب با تلفن صحبت می‌کنن. It's just unbelievable for me. غیر قابل قبوله برام. You're supposed to go to sleep at 10. شما ساعت 10 باید بخوابید. Yeah. And at home, I would never be allowed to wear anything on my head inside the building. در خونم، یعنی منظور شهر کشورشه، من مجاز نیستم که هیچ چیزی روی سرم بذارم درون ساختمان. So it's so difficult not to automatically take off when I go inside. و این خیلی سخته که وقتی به طور اتومات من رو سر اینو بر ندارم، مثلا وقتی وارد یه فضای محسوس میشم. But I'm still kind of unconsciously worried what my mommy would say if I start to eat and I have something on me. ولی من همچنان نگرانم که اگه مادرم بدونه که من وقتی داشتم چیزی میخوردم، چیزی رو سرم بوده، چی بهم خواهد گفت. So something my mom tried to taught me for more than 10 years. Now I'm supposed to do the opposite. و این چیزی بود که سالها بیش از 10 سال مادرم حسن کرد روزانه من تدریس کنه و حالا من دارم یه کار انجام میدم مخالفم. And I so far fully enjoyed it. ولی من تا حالا کلا لذت بردم از داستان. I'm very happy to be given the possibility to go and to see such a different culture. من خیلی باز بودم و مشتاق بودم تا بتونم برم توی فرهنگی و این تفاوت‌ها رو ببینم و تجربه کنم. Such a deep culture. I believe Persian is one of the most ancient. Actually, probably you know it better. بالاخص یک فرهنگ بسیار غنیه، چون فکر می‌کنم فرهنگ ایرانی یکی از قدیمی‌ترین فرهنگ‌هاست که خب احتمالاً شما بهتر از من می‌دونید. My only sadness, I wish I would have studied more about it. تنها افسوسی که دارم اینه که کاش که بیشتر در موردش مطالعه داشتم. But I try to behave myself. Maybe I can come back again. ولی من سعی می‌کنم رفتارم رو کنترل کنم تا امکان پذیرش کنم که دوباره برگردم. Sorry, it was quite a long answer for such a short question. ببخشید که من یک جواب خیلی طولانی دادم به چنین سوال کوتاهی. من خیلی خوشحال شدم که خیلی کامل جواب دادم. I'm happy that you answered very fully and complete. Thank you. Anything else? سوال اینه که اون چیزی که نیازش بود از این مکتب گرفتم. Inner peace. آرامش درونی، عشق، Connection. ارتباط. Connection on a much deeper level. ارتباط در سطح خیلی عمیق‌تر. I remember when I was in university 20 years ago. میتونم یادم بیاد که 20 سال پیش وقتی که تو دانشگاه بودم. I was just thinking about how closed everyone is من around فکر me. می‌کردم که هر کسی چقدر بسته است. And I didn't notice I was closed, so no one could come closer to me. من متوجه نبودم که من بستم که کسی نمیتونه بیاد به سمت من. The way I experienced myself, روشی که من خودم رو تجربه کرده بودم. I was a well-working fear plant. من یک موجود خیلی خوب کار کنه ترسناک بودم. I could see only the danger of life. من فقط میتونستم خطرات زندگی رو ببینم. And this process helped me to connect with my inner safety. و این فرایند به من کمک کرد که متصل بشم به امنیت درونی. And to see the joy of life. و بتونم لذت زندگی رو ببینم. So if I enjoy life, که اگه من دارم
لذت میبرم از زندگی. That's not equal to get addicted to drugs or alcohol or something like that. این برابر نیستش که من حتما باید متصل شم به مواد و مشروب و اینها تا اینه. I come from a hard-working farmer family. من از یک خانواده سخت کوش کشاورز میام. With a great conviction, life is a constant struggle. که زندگی با این اعتقاد که زندگی یک تلاش مستمر سخته. And work is something hard and you have to suffer every day to do your work. و کار یک چیز خیلی سخته که شما هر روز باید رنج ببرید از انجامش. And when the first time I heard work can be something enjoyable as well. ولی وقتی اولین بار شنیدم که کار میتونه یک کار رضایت بخش و لذت بخش باشه. I thought the guy was just a stupid, unrealistic psychologist. من فکر کردم که اون آقایی که اینو داره میگه یک روانشناس غیر واقع بینانه احمقه. But he put the seed in my head. ولی اون این دونه رو تو ذهن من کاشت. So I just got to the point where I said, okay, I'm going to do something that I fully enjoy. من وقتی بهش رسیدم که پیش خودم گفتم خب کاری رو انجام میدم که کاملا ازش لذت میبرم. Again, it was quite long. باز فکر من جواب طولانی دادم. But I got a lot out of this process. و من خیلی چیزها از این فرآیند به دست And I'm really narrow-minded of it. و من خیلی تنگ نظرم شد نسبت بهش. That's why I went back to university. ولی برای همین دوباره برگشتم به دانشگاه. Because I noticed for me only non-violent communication exists. چون میدونستم که فقط برای من ارتباط بدون خشونت وجود داره. And I would like to open a little my view, something else may be useful as well. برای همین رفتم تو دانشگاه تا ببینم که شاید غیر از ارتباط بدون خشونت هم چیزهایی باشه که بتونه من کمک کنه. And I may want to connect with people who are not eager to learn amnesty. و من بخوام با مردم مرتبط بشم که علاقه‌مند نباشن ارتباط بدون خشونت یاد بگیرن. Because the last 6-7 years, I just had hardly any connection with people who didn't want to learn amnesty. چون در 6-7 سال آخر عمرم من کمتر ارتباط داشتم با افرادی که دوست نداشتن ارتباط بدون خشونت یاد بگیرن. My family is the only one. خانواده‌ام تنها کسانی که باشن این ارتباط دارن. فکر می‌کنید کامل‌ترین هست یا به اینجا رسیدیم که کامل‌ترین هستیم؟ This is what gave me the most so far. این چیزی که تا حالا بیشترین چیز رو به من داده. I got something out of it what I never even dreamt about. من ازش چیزهایی گرفتم که حتی رویاش رو هم نداشتم. This was the first group of people این اولین گروهی بود که where I felt really safe. که من توش احساس امنیت کردم. Not in a physical level. نه در بعد جسمانی Hungary قضیه. is quite a safe place, so even if I go home at 10 o'clock walking in the evening, I had never had problem with it. تو مجارستان تقریبا جای امنیه. مثلا اگه من 10 شب تنها برم قدم بزنم هیچ وقت اتفاقی نمیفته. But being fearful of criticism, اما ترس از انتقاد that was a big deal for me. خیلی ترس بزرگی برای من بود. Anything else? چیز دیگه؟ Jiva is the bad boy. جیبا پسر بدیه. Instead of coming and doing this training together, به جای اینکه بیاد اینجا و شروع کنیم که این کار آموزش رو با صورت مشترک ارائه بدیم. he is lying at the Dubai beach. در ساحل‌های دبی دراز کشیده. And when it gets really hot, و وقتی که خیلی گرمش میشه then he goes to the embassy and tries to get another visa. بلند میشه میره به سفارت که بتونه یه ویزای دیگه بگیره. That's an observation. این یک مشاهده نبود. So in my understanding, با درک من he tried to come in اون تلاش کرد که بیاد داخل ایران where his flight ticket and his visa was not in harmony. وقتی که ویزاش با بلیتش در هماهنگی نبود از جهت تاریخ. He didn't know if you have a 10-day visa, اون نمیدونست که اگه 10 روز ویزا داره then you're supposed to have a flight ticket which takes you out of the country the last day. که تو باید بلیتی داشته باشی که در روز آخر ویزا تو رو از کشور خارج کنه. He asked for a 2 weeks visa اون به درخواست کرد برای 2 هفته ویزا and he got for 10 days. و برای 10 روز ویزا گرفته بود. And probably he thought he can change it later on. و اون فکر کرده بود که میتونه این ویزا رو بعداً تغییر بده. But I asked for 2 weeks as well.
ولی من هم برای 2 هفته درخواست ویزا And they کردم. gave it to me for a whole month. برای من 1 ماه کامل صادر شده. So if we add it, that fits well. اگه ما این دوتا رو با هم جمع کنیم خیلی خوب کار میکنه. And the poor guy didn't have the right phone number of Nachman. و اون شماره تلفن درست میزبانش رو نداشته. So at the custom, they got a little suspicious, him being an American young man. پس در نتیجه در گمرک اونها مشکوک شدن که یه جوون امریکایی با این دوتا ویژگی که توضیح دادن مشکوک شدن. So we learned a lesson. و ما درس یاد گرفتیم که There are certain rules, we either need to keep it or live with the consequences. که یه سری قوانینی وجود داره که ما باید اونها رو رعایت کنیم و یا پیامدهای پشتش رو بپذیریم. I'm sad and frustrated with Jiva not being here. سوال بعد این بود که من الان چطور هستم؟ من ناراحتم و ناامیدم از اینکه جیوا اینجا نیست. I had very hard time to transform all my criticism. من خیلی زمان سختی رو گذروندم تا تمام انتقاداتم رو ترجمه کنم. And not to say it's time for Americans to learn to keep the rules. که بهشون نگم که این حالا نوبت امریکایی هست که قوانین رعایت کنن. At the same time, if I check with myself, did I have correct phone numbers and what did I have? و با خودم شروع کنم چک کردن که آیا من شماره تلفن درست همراهم داشتم و It's time for me as well. و دوباره نوبت خودم هم هست. I am very, very excited to be in Iran. من خیلی هیجان زدم که در ایران هستم. I'm a little, not worried, but a little concerned about how this training is going to be. نمیتونم بگم نگرانم ولی میتونم بگم یه خورده دغدغه دارم که این آموزش چطور ادامه پیدا خواهد کرد. Because I never know where is the line. دادنی که من نمیدونم خط کجاست. I really would like to acknowledge the cultural differences. چون من میخوام به تفاوت‌های فرهنگی احترام بذارم. You know, I come from a communist country where religious was absolutely forbidden when I grew up. من از یک کشور کمونیست میام که وقتی بزرگ شدم دین کاملا ممنوع بوده. So I never know what comment or joke may hurt someone. پس من دقیقا نمیدونم چه نظری یا چه شوخی ممکنه کسی رو برنجونه. So I still don't want to absolutely shut off. پس من نمیخوام که کاملا خودم رو ببندم و ساکت شم. At the same time, I would like to be respectful. و در عین حال من میخوام احترام بذارم. So this is the first time, so it's kind of hard to find the balance. و این اولین باره برای من، برای همه خیلی سخته که بتونم تعادل رو پیدا کنم. And I'm kind of suspicious. و یه مقدار مشکوکم. I may just make a big fuss of these cultural differences. و ممکنه گند بزرگی بزنم در مورد این تفاوت‌های فرهنگی. And if we really connect on a deeper level, then it's absolutely the same. If we really connect, then it's not much difference or not different at all. من فکر کنم اولش بهتره درست کنم. من فکر کنم که دارم خیلی بزرگش می‌کنم تفاوت‌های فرهنگی رو. فکر می‌کنم که اگر ما در سطح عمیق‌تر، در سطح قلب‌ها بتونیم با هم مرتبط بشیم خیلی تفاوتی نخواهیم داشت. من فکر کنم این طرز فکر خودش میاد قضاوت. چه طرز فکر کنیم؟ تفاوت فرهنگی و این ترس. شما دارید با یه زبان مشترک دارید، در واقع دارید اینجا اومدید به یه زبان مشترک. So we don't have the differences, we are just connect on the need level, so there is no difference. منظورتون اینه که ما در سطح نیازها می‌خوایم با هم مرتبط بشیم، پس تفاوتی نداره. Thank you. I try my best. من بهترین تلاشمو انجام میدم. Okay, maybe we can just move on. ممکنه بتونیم پس حرکت کنیم و پیش بریم. And I would like to ask a couple of questions from you. و من دوست دارم چند سوال از شماها بکنم. The first one is, first I would like to make clear what I would like us to do. اولش اینه که مشخص کنم که دقیقاً ما می‌خوایم چیکار بکنیم. And then after it I would like us to stand up. بعد از اون می‌خوام که بایستی. And to create a line. و یک خط درست کنید. Based on the NVC experience we have. بر اساس تجربه ارتباط بدون خشونتی که ما داریم. So please try to calculate how many days of NVC workshops you experienced so far. و در واقع جمع بزنید که چند روز کارگاه ارتباط بدون خشونت رو شما تجربه کردین. And then in that corner I would like to have the ones who has the least.
در اون انتها من در واقع میخوام کسی رو داشته باشم که کمترین تجربه رو داره. And this corner, those who has the most. و این گوشه اونهایی رو میخوام که بیشترین تجربه رو داشتن. And please communicate this in absolute silence. و امیدوارم این کار رو برقرار کنید در یک سکوت مطلق. On this workshop we put so much emphasis on the verbal communication. در این کارگاه ما تاکید بسیار رو میذاریم روی ارتباطات کلامی. I believe the non-verbal communication is equally important. ولی اعتقاد دارم که ارتباطات غیر کلامی هم همون اندازه مهمه. And just a reminder, we can communicate without words as well. به یاد خودمون بیاریم که بدون کلمه هم میتونیم ارتباط برقرار کنیم. من از کجا بدونم که بیشترین تجربه داریم کمترین That's the task. و این وظیفه است. Try to figure out non-verbally. و سعی کنید این رو پیدا کنید بدون کلمه. You will do it. شما انجامش بدید. You have 2 hands, شما 2 دست دارین، 2 legs, 2 پا دارین، head. سر You can move all of them. و همش میتونید تکون بدید. Did I make myself clear? آیا من تونستم خودم رو واضح بیان کنم؟ Okay, so please stand up. خب پس پاشیم بایستیم. And please find your place in the lines. پس جای خودتون رو پیدا کنید در خط. اون کمترین، این بیشترین. Are we ready? آیا آماده این؟